ده چیز را از بین میبرد. نماز بی‌حیایی را از بین میبرد. نیکی بدی را از بین میبرد. دورویگی دوستی را از بین میبرد. توبه گناه را از بین میبرد. صدقه بلا را از بین میبرد. دروغ رزق را از بین میبرد. ظلم انصاف را از بین میبرد. تکبر عملهای نیک را از بین میبرد. قهر و غضب عقل را از بین میبرد. غم انسان را از بین میبرد. برادران عزیز، همین نوار را به نیت ثواب نشر کنید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. إلهي جعل كتابك لي شفيعا وبلغني به شأن الرفيعة. إذا جمع الأنام بيوم حشر وقد حملوا بضاعتهم جميعا